قماندان یک نفرش گریخت. زود رو تعقیب کن. زود باش. شمایان از پس من. ایستو نگریز. چی گپ است برو سر دهید التماس بیهوده کوشش نکن. گریختن نمیتوانی. این کاری آسان نیست. زن را سر ده. اول سلاحایتان را فرارید. این غیر امکان است. زن را سر ده وگرنه از سرت میپرانم. مبادا با آنها یگان چیز لازم شود. آب، خوراک. چیکار کنم؟ تو ایستو مخواه. من میپرسم. خوب رو پرس. من نمیفهمم چرا من سرور دولت شدن نمیتوانستم. دوست عزیز گفت که در این مسئله علاقه با تو صحبت کرده است. درگان راتکویچ پرزیدنت بوده نمیتواند. المختار پرزیدنت میشود. این به من پسند نآمد. در حقیقت به من پسند نآمد. چی میخواهی؟ یگان چیز لازم نیست؟ نه بیرون برو. المختار حالا او با من فایده میارد. مرگت نزدیک آمد درکان. التماس مرا نجات دهید. من صاحب فرزند هستم. خاموش وگرنه سرت میپرانم. سلاحایتان را فرارید گفتم. تا 3 میشمارم وگرنه او را میکشم. 1 شکارچی بینیش. 2 قماندان او زن را میکشد. اگر به زن آسیب رسد بدان که ما تو را نابود میکنیم. به هر حال من میمیرم و با خود 1 نفر را میبرم. تمام. ایستا. آفرین شیری من. این هنوز یک. دیگر اون رو هم میابم. قاتلانی فاتح رو با نوبت نابود میکنیم. تمام گذشت نترس. با او کمک کنید. احسان شکارچی نو. آفرین باده ایلیم. با رفیقانت بگوی که هر نفر فرمان گرفت به نوبت به نزد تو می آید. ما هیچگاه شهیدانمان رو فراموش نمی کنیم. هیچگاه قهرمانی مردم این ملت رو فراموش نمی کنیم. مرده است. خانم در درون تنها همین حجت بوده است. در آن بسیار چیزها هست. فیض‌الله کمک میکند. در اینجا نام‌های شخصانی والا مقام صاحبکاران و خبرنگاران است. با احتمال زیاد در اینجا نام‌های حملگران نوشته شده است. چی ها میگویی؟ آنها در حقیقت دولت خود را بنیاد کردن میخوان. این طور باشد آنها تنها نیستند. باز همراه آنها کسی هست. این کاری سهل و آسان نیست. درست میگویی. آنها فرصت داشتند که نام‌های همه را بفهمند. شاید یگان پیوندی را هم میانی آنها پیدا کنیم. میابیم. چند نفره که نباشد هم همه‌شان را میابیم. تا آنها را پیدا نکنیم آرام نمیگیریم. عیناً همه خیل. برای مرگ قماندان شکارچی امان جواب میگویند.